درود بر شما دوستان عزیز. من محمد لامعی هستم و میخوام امروز شما رو با یکی از تأثیرگذارترین کتاب‌های تاریخ موفقیت و ثروت همراه کنم. بیاندیشید و ثروتمند شوید. نوشته ناپل اون هیل. کتابی که بیش از 80 سال از عمرش میگذره اما همچنان الهام بخش میلیون ها نفر در سراسر دنیاست. این کتاب فقط درباره پول نیست، بلکه درباره قدرت ذهن، باورها و نگرشی است که میتونه زندگی ما رو دگرگون کنه. همراه من باشید تا قدم به قدم وارد دنیای شگفت‌انگیز ایده ها و قوانین موفقیت بشیم و ببینیم چطور میتونیم با تغییر طرز فکر مسیر زندگی خودمون رو به سمت ثروت، شادی و آزادی واقعی هدایت کنیم. فصل 6. تخیل، کارگاه ذهن. گام پنجم به سوی ثروت. خیال کارگاهی است که در آن تمام برنامه‌های ناشی از انسان شکل می‌گیرد. عمل به کمک قوه تخیل ذهن جاری می‌شود. گفتند که انسان می‌تواند هرچه را که در ذهن خود تصور کند و در خیال ببیند ایجاد نماید. انسان به کمک خیال در 50 سال گذشته بیش از تمام طول تاریخ زندگی بشری قبل از آن نیروهای طبیعت را کشف کرد و از آن به سود خود استفاده کرده است. انسان چنان فضا را در تسخیر خود درآورده که پرندگان را به احساس ضعف و حقارت مجبور کرده است. انسان توانسته از فاصله میلیون ها کیلومتری خورشید را بررسی نماید. به سرعت سفر خود افزوده، آنگونه که می تواند با سرعتی بیش از 1000 کیلومتر در ساعت سفر کند. تنها محدودیت انسان محدوده منطق استدلال و استفاده و پرورش قوه تخیل است. اما این انسان هنوز در استفاده از قوه خیال خود راهی دراز در پیش دارد. انسان به تازگی این را دریافته که تصوری دارد و استفاده از آن را به تازگی شروع کرده است. دو شکل تصور. ذهن خیالی انسان به دو شکل تصور خلاق و تصور مصنوعی عمل می کند. تصور مصنوعی به کمک این ذهنیت انسان مفاهیم، نقطه نظرها و یا برنامه‌های گذشته را با ترکیبی جدید ارائه می دهد. در واقع این ذهنیت چیزی را خلق نمی کند، بلکه صرفاً به استناد تجربه، آموزش و مشاهدات دریافتی گذشته کار می کند. این ذهنیتی است که اغلب مخترعین از آن استفاده می کنند. تصور خلاق به کمک ذهن خلاق انسان با فراست لایتناهی در ارتباط می شود. انسان به کمک این ذهنیت الهامات را دریافت می کند. به وسیله این ذهنیت است که نقطه نظرهای جدید به انسان منتقل می شود. به کمک این ذهنیت است که شخص می تواند با ذهن نیمه هوشیار سایرین ارتباط برقرار سازد. تصور خلاق حالت خود به خودی دارد. موضوعی است که آن را در فصلهای بعد به طور کامل توضیح داده ایم. این ذهنیت تنها زمانی عمل می کند که ذهن هوشیار به سرعت در حال فعالیت است. گوش به زنگی ذهن خلاق در صورت استفاده از آن افزایش می‌یابد. رهبران بزرگ صنعت، اقتصاد و امور مالی، هنرمندان، موسیقیدانها، شعرا و غیره از آن جهت کبیر شده اند که از تصور خلاق خود استفاده کردند. درست به همان شکل که وقتی از
عضله‌ای بیشتر استفاده می‌کنیم قوی‌تر می‌شود. استفاده از ذهنیت خلاق و مصنوعی نیز آن را قوی‌تر می‌کند. میل تنها یک انگیزه است. موضوعی مجرد است و به خودی خود ارزشی ندارد مگر آنکه آن را به معادل فیزیکی خود تبدیل کنیم. در حالی که تصور مصنوعی در جریان تبدیل انگیزه و میل به پول غالب مورد استفاده قرار می گیرد. باید به این حقیقت توجه داشت که ممکن است مجبور شوید که با شرایط و موقعیت‌هایی روبرو گردید که به تصور خلاق نیز نیاز داشته باشید. تصور خود را مزین دهید. ممکن است تصور شما اگر از آن استفاده نکنید ضعیف شود، اما می توانید با استفاده از آن را قوی کنید. این ذهنیت از بین نمی رود، هرچند که ممکن است در صورت استفاده نکردن مرتب از آن ضعیف شود. در حال حاضر توجه خود را به رشد تصور مصنوعی محدود کنید، زیرا این ذهنیتی است که از آن در جریان تبدیل میل به پول استفاده بیشتری خواهید کرد. تبدیل انگیزه ناملموس میل به یک واقعیت ملموس یعنی پول مستلزم داشتن برنامه یا چند برنامه است. این برنامه را باید به کمک تصور و بیشتر با قوه ذهنی مصنوعی ایجاد کنید. تمام کتاب را یک بار بخوانید و دوباره به این فصل رجوع کنید و بیدرنگ برای تبدیل میل خود به پول برنامه یا برنامه‌هایی را تدارک ببینید. دستورالعمل‌های دقیق برای تهیه برنامه تقریباً در همه فصول کتاب توضیح داده شدند. دستورالعملی را که بیش از دیگران نیاز شما را برآورده می‌سازد انتخاب کنید. بعد برنامه خود را روی برگ کاغذی بنویسید. به محض اینکه این کار را انجام می‌دهید، به میل ناملموس خود شکلی حقیقی می‌دهید. بار دیگر جمله قبلی را به صدای بلند و شمرده بخوانید. به خاطر داشته باشید به محض آنکه میل خود را خلاصه می‌کنید و طرحی برای تحقق آن می‌ریزید، به محض آنکه خواسته خود را روی کاغذ می‌آورید و طرحی برای تحقق آن می‌ریزید، قدم‌های نخست را برداشته اید. همین اندازه برای تبدیل اندیشه شما به معادل فیزیکی آن کافی است. قوانینی که به موفقیت منجر می‌شوند. زمینی که روی آن زندگی می‌کنید خود شما و سایرین حاصل تغییرات تکاملی هستند که از نظم و ترتیبی بدیع برخوردار است. از آن گذشته زمین هر یک از میلیاردها سلول بدن شما و هر یک از اتم‌های ماده ابتدا شکلی از انرژی ناملموس داشتند. میل یک انگیزه فکری است. انگیزه های فکری اشکالی از انرژی هستند. وقتی با انگیزه فکری میل به انباشت پول شروع می کنید، از همان قوانینی که طبیعت برای ایجاد این جهان از آن استفاده کرد سود می جویید. می توانید از قوانین خدشه‌ناپذیر استفاده کنید، اما ابتدا باید با این قوانین آشنا شوید و طرز استفاده از آنها را بیاموزید. امیدوارم بتوانم شما را در موقعیتی قرار دهم تا از سر همه موفقیت هایی که تا کنون به دست آمده با خبر شوید. شاید این گفته من عجیب به نظر برسد، اما سر به مفهوم سر وجود خارجی ندارد. طبیعت آن را در زمینی که روی آن زندگی می کنیم، در ستاره ها و سیاره ها و در هر تیغه علف و در هر شکلی از زندگی که آن را می بینیم
تبلیغ کرده است. اصولی که همکنون می‌خوانید شما را به درک تصور و تخیل کمک می‌کند. وقتی مطلب را دوباره و چند باره بخوانید می‌بینید که آن را به خوبی درک می‌کنید. تصور شما وسیع‌تر می‌شود. از همه اینها مهمتر، تا زمانی که 3 بار این کتاب را نخوانده اید به اصول مطرح شده تردید نکنید. استفاده عملی از تصور. نقطه شروع هر موفقیت وجود یک نظریه یا نقطه نظر است که این نیز ناشی از تصور می باشد. اگر موافقید برخی از این نقطه نظرها را بررسی کنیم، به این امید که با مطالعه این نمونه ها اطلاعات قطعی درباره نقش تصور در انباشت ثروت به دست آورید. کتری طلایی. 50 سال قبل پزشک سالخورده‌ای که در روستا زندگی می‌کرد به شهر آمد. از کالسکه پیاده شد و آرام و بی سر و صدا به داروخانه‌ای رفت و با فروشنده جوان آن سرگرم صحبت شد. پزشک و داروفروش بیش از 1 ساعت با هم حرف زدند. آنگاه دکتر از داروخانه بیرون آمد. به سمت کالسکه رفت و از آن یک کتری قدیمی بزرگ و یک همزن چوبی برداشت و آن را به داروخانه برد. داروفروش کتری را به خوبی و به دقت وارسی کرد. بعد دست در جیب برد و از آن دست اسکناسی بیرون کشید و آن را به پزشک داد. دست اسکناس دقیقاً $500 بود که همه پسنداز طول عمر فروشنده را تشکیل میداد. پزشک پول را گرفت و کاغذی را به داروفروش داد که روی آن فرمولی سری نوشته شده بود. این نوشته ارزشی فراوان داشت، البته نه برای پزشک. این کلمات جادویی با کتری در ارتباط بودند، اما نه پزشک و نه داروفروش نمیدانستند که از این کتری چه عاید خواهد شد. داروفروش تمام پسنداز طول زندگیش را برای یک کتری قدیمی پرداخته بود، اما در خواب هم نمیدید که سرمایه گذاری او روزی چه سود کلانی عاید او خواهد کرد. آنچه داروفروش خرید یک نقطه نظر بود. کتری قدیمی، همزن چوبی و فرمول نوشته شده روی کاغذ روی هم رفته به کالایی منتهی شدند که شما امروز آن را به نام کوکاکولا میشناسید. محصولی که اقتصاد منطقه جنوب را متحول ساخته و میلیون ها نفر را به کار گرفته است. یک کتری قدیمی یک شهر کوچک را به مرکز بزرگ در امر تجارت تبدیل کرده که سرنوشت زندگی همه مردم ناحیه را رقم میزند. اگر $1,000,000 داشتم چه میکردم؟ داستانی که میخوانید واقعیتی را درباره یک ضرب‌المثل قدیمی بازگو میکند. اگر اراده‌ای باشید راهی وجود دارد. این سخن معلم و روحانی بزرگ فرانک گونزالس است. وقتی دکتر گونزالس به کالج میرفت در نظام آموزشی ما اشتباهات فراوانی را احساس کرد. به عیوبی برخورد کرد که میخواست آنها را برطرف سازد. برای رسیدن به این مهم باید سرپرستی یک کالج را به دست گیرد. او تصمیم گرفت کالج جدیدی بنا نهد تا عقاید خود را بی آنکه تحت تاثیر روش‌های ارتدوکس فلج شود به مرحله اجرا بگذارد. او برای اجرای برنامه خود به $1,000,000 احتیاج داشت. چگونه میتوانست به این پول دست یابد؟ این سوال فکر و ذهن این واعظ جوان را اشغال کرده بود، اما ظاهراً پیشرفتی حاصل نمیشد. او همه شب قبل از خواب و هنگام بیدار شدن از خواب به آن میاندیشید. این خواسته را به هر کجا میرفت با خود میبرد.
آن را همیشه در ذهن خود داشت تا اینکه به وسواسی تبدیل شد. گونزالس فیلسوف و واعظ بزرگ مانند همه کسانی که در زندگی موفق می‌شوند دریافت که داشتن هدف مشخص و قطعی نقطه شروعی است که باید همه از آن بیازمایند. او در عین حال می‌دانست که داشتن عزم و اراده راسخ همراه با میل سوزان برای تبدیل میل به معادل مالی آن لازم است. او از همه این واقعیت‌ها با خبر بود. با این حال نمی‌دانست که کجا و چگونه می‌تواند این $1,000,000 را به دست آورد. می‌توانست تسلیم شود و بگوید نظریه من جالب است اما با آن کاری نمی‌توانم انجام دهم، زیرا هرگز نمی‌توانم این $1,000,000 را تدارک ببینم. اگر خیلی ها جای او بودند چنین کاری می‌کردند. اما نظر دکتر گونزالس چیزی دیگر بود. آنچه او گفت و کرد به قدری مهم هستند که از شما دعوت می‌کنم به سخنان او گوش فرا دهید. او می‌گوید شنبه بعد از ظهری در اتاقم نشسته بودم و به این فکر می‌کردم که چگونه می‌توانم برای اجرای برنامه‌ام این پول را تهیه کنم. مدت حدود 2 سال فکر کرده بودم اما جز اندیشیدن کار دیگری صورت نداده بودم. زمان عمل فرا رسیده بود. تصمیم خود را گرفتم. تصمیم گرفتم که این $1,000,000 را در مدت 1 هفته تهیه کنم. چگونه؟ این برایم مهم نبود. مهم این بود که این پول را در این مدت تهیه کنم. احساسی از تصمیم و قوت قلب بر من حاکم شد. این احساس را قبلا تجربه نکرده بودم. انگار ندایی از درون من میپرسید چرا مدتها قبل این احساس را در خود ایجاد نکردی؟ این پول در تمام مدت در انتظار تو بود. همه چیز به سرعت اتفاق افتاد. به روزنامه ها زنگ زدم و به آنها گفتم که در مراسم عبادت فردا درباره اگر $1,000,000 داشتم چه می کردم حرف خواهم زد. بیدرنگ دست به کار شدم، اما رک و راست بگویم که کار مشکلی نبود. در تمام مدت سال خود را برای این سخنرانی آماده کرده بودم. هنوز به نیمه شب نرسیده مطلب سخنرانی را نوشته بودم. با خیال راحت به رخت خواب رفتم. خود را می دیدم که آن $1,000,000 را به دست آوردم. صبح زود روز بعد از خواب بیدار شدم. دوش گرفتم، سخنرانی را خواندم و بعد به درگاه خداوند نیایش کردم که سخنرانی من مورد اجابت قرار گیرد و کسی پول مورد نیاز مرا بپردازد. هنگام دعا مطمئن بودم که این پول را به دست می آورم. اما مطلب سخنرانی را در منزل به جایی گذاشتم و تنها پشت تریبون سخنرانی بود که این را دانستم. فرصت مراجعه به منزل و آوردن متن سخنرانی را نداشتم و چه خوب بود که نمی توانستم. ذهن نیمه هوشیار آنچه را که می خواستم در اختیارم گذاشت. در شروع ایراد خطبه چشمانم را بستم و با تمام وجود حرف زدم. نه تنها با حاضرین در مجلس حرف زدم بلکه با خداوند حرف زدم. گفتم اگر $1,000,000 می داشتم با آن چه می کردم؟ گفتم که می خواهم یک مؤسسه بزرگ آموزشی دایر کنم تا دانشجویان در آن درس بخوانند و علم بیاموزند و ذهن خود را پرورش دهند. در پایان سخنرانی مردی که 3 ردیف مانده به آخر سالن نشسته بود از جای خود برخاست و به سوی میز خطابه آمد. نمیدانستم که چه هدفی دارد. به نزد من آمد و دستش را دراز کرد و گفت آقای کشیش، سخنرانی شما را شنیدم. مطلب به دلم نشست. تردیدی ندارم که اگر $1,000,000 را داشته باشید هر کاری را که بخواهید می توانید بکنید.
برای اینکه این اعتقادم را ثابت کنم فردا صبح به دفتر من بیایید تا این 1,000,000 را به شما بدهم. اسم من فیلیپ آرمور است. گونزالس جوان به دفتر آقای آرمور رفت. 1,000,000 انتظارش را می کشید. او با این پول مؤسسه تکنولوژی آرمور را بنیاد گذاشت که امروزه مؤسسه تکنولوژی ایلینویز نامیده می شود. این 1,000,000 در نتیجه یک نقطه نظر به دست آمد. در پس این نقطه نظر میلی بود که گونزالس جوان آن را به مدت 2 سال در ذهن خود پرورش داده بود. به این حقیقت مهم توجه کنید. او این پول را در مدت 36 ساعت پس از آنکه تصمیم قطعی گرفت و برنامه‌ای برای آن تدارک دید به دست آورد. البته این تجربه منحصر به فرد آقای گونزالس نبود. قبلا هم کسانی مانند او فکر می‌کردند، اما احتمالاً آنچه او را از دیگران متمایز ساخت ذکر این جمله قطعی بود که این پول را در مدت 1 هفته به دست خواهم آورد. از آن گذشته اصلی که دکتر گونزالس به کمک آن این 1,000,000 را به دست آورد پابرجا و موجود است. شما هم می توانید از آن استفاده کنید. درستی این قاعده امروز هم به قدر سابق خود باقی است. چگونه نقطه نظرها را به نقد تبدیل کنیم؟ توجه داشته باشید که آسا کاندلر و دکتر فرانک گونزالس یک ویژگی مشترک داشتند. هر دوی آنها به این حقیقت مهم واقف بودند که نقطه نظر را میتوان با عزم راسخ، هدف مشخص و یک برنامه معین به پول تبدیل کرد. اگر شما از جمله کسانی هستید که معتقدید کار و تلاش شدید و صداقت به تنهایی به ثروت و تنعم می انجامد، بدانید که سخت در اشتباهید. این هرگز حقیقت ندارد. ثروت و تنعم، آن هم به مقدار زیاد، هرگز حاصل تنها تلاش شدید نیست. اگر قرار باشد ثروتی در کار باشد، این ثروت حاصل خواسته مشخص بر اساس استفاده از اصول معین می باشد و هرگز مسئله شانس و اتفاق مطرح نیست. اگر بخواهیم مشخص‌تر حرف بزنیم، باید بگوییم که یک نقطه نظر یک انگیزه یا تکانش فکری است که مستلزم عمل به استناد تصور است. همه فروشندگان بزرگ می‌دانند که اگر نتوان کالایی را فروخت، می‌توان نقطه نظر را فروخت. فروشندگان معمولی این را نمی‌دانند. به همین دلیل است که آنها معمولی هستند. یکی از ناشرین به مطلبی پی برد که باید برای ناشرها به طور کلی فواید زیادی در بر داشته باشد. او به این نتیجه رسید که بسیاری از خریداران کتاب به جای محتوای کتاب عناوین آنان را خریداری می کنند. این ناشر توانست با تغییر عنوان کتابی که فروش خوبی نداشت، فروش آن را از حد 1,000,000 بالاتر ببرد. محتوا و مضمون کتاب را هرگز تغییر نداد. به جای همه اینها عنوان کتاب را تغییر داد و اسم جدیدی برای آن انتخاب نمود. عنوانی که حالا خریداران کتاب به خرید آن مشتاق بودند. همین تحول نیز در نهایت یک نقطه نظر و یک تصور بود. برای نقطه نظر قیمت معینی وجود ندارد. خالق نقطه نظر قیمت را تعیین می کند و اگر به اندازه کافی باهوش باشد آن را به دست می آورد. داستان تقریباً همه موفقیت‌های بزرگ با روزی شروع می شود که خالق نقطه نظر و خریدار آن به دور هم جمع می شوند و در هماهنگی با هم کار می کنند. کارنگی با کسانی کنار می آمد که می توانستند کارهایی را که او به انجام آنها قادر نبود انجام دهند. مردانی که می توانستند خالق نقطه نظر باشند. مردانی که نقطه نظرها را به عمل تبدیل می کردند و خود و همکاران خود را به ثروت و تنعم می رساندند.
میلیون‌ها انسان به امید بخت و اقبال خوش به استقبال زندگی می‌روند. شاید بخت بلند بتواند در یک مورد اسباب تنعم شود، اما سالمترین و بهترین برنامه‌ها ارتباطی به بخت و اقبال بلند ندارد. بخت بلند یک بار نصیب من شد، اما برای ایجاد آن 25 سال تلاش طاقت فرسا کردم. بخت بلند من ملاقات با اندرو کارنگی بود، اما درباره عزم و اراده و هدف مشخص و میل رسیدن به هدف 25 سال ابرام و پافشاری و تلاش چه میگویید؟ این میل و اشتیاق معمولی نبود که مرا روی پا نگاه داشت تا بر شدادید و مشکلات و شکست‌های موقتی و انتقادها و این گوشزد بیوقفه دیگران که وقت خود را تلف می‌کنی پیروز شوم. در من اشتیاقی سوزان موج می‌زد. در من وسواسی بزرگ ایجاد شده بود. وقتی اندرو کارنگی این نقطه نظر را برای نخستین بار در من کاشت، تلاش کردم تا آن را در خود زنده نگه دارم. به تدریج این نقطه نظر به غولی بزرگ تبدیل شد و با نیروی عجیب خود مرا به حرکت در می آورد. ایده ها عموماً از چنین کیفیتی برخوردارند. ابتدا شما به آنها حیات و تحرک و هدایت می دهید و بعد آنها شما را هدایت می کنند. قدرت می گیرند و همه ناملایمات و ناراحتی ها را کنار می زنند. نقطه نظرها نیروهای ناملموس هستند، اما بیش از مغزی که به آنها تولد بخشیده نیرو و توان دارند. آنها از قدرت ادامه دادن به حیات خود برخوردارند. حتی وقتی مغزی که به این نقطه نظرها حیات بخشیده منفعل و بازنشسته می شود، نقطه نظر ایجاد شده به حیات خود ادامه می دهد. فصل 7. برنامه ریزی سازمان یافته. گام ششم به سوی ثروت. گفتیم که شروع هرچه انسان خلق می کند باید با میل و خواسته او شروع شود. میل و اشتیاق آغازگر راه هستند. از آن تجربه شروع می شوند و حالت واقعی پیدا می کنند. به کارگاه تخیل می روند تا برنامه‌ای برای انتقال آن سازماندهی شود. در فصل 2 گفتیم برای تبدیل میل و خواسته به پول باید 6 قدم بردارید. از جمله آنها داشتن یک یا چند برنامه عملی است که به صورت خارجی به گرفتن این تحول کمک می کند. در این فصل درباره تدوین برنامه عملی برای رسیدن به خواسته های خود بحث می کنیم. الف، با کسانی که به کمک آنها برای طرح این برنامه نیاز دارید همکاری کنید. برای توضیح بیشتر مطلب شما را به مطالعه فصلی که درباره استفاده از نیروی دیگران در همین کتاب اختصاص داده ایم دعوت می کنیم. توجه داشته باشید که توجه به این اصل بسیار ضروری است. هرگز آن را فراموش نکنید. ب. قبل از تشکیل گروه همکاران ببینید که متقابلاً در ازای همکاری آنها چه امتیازاتی می توانید برای فرد آنها در نظر بگیرید. توجه داشته باشید که کسی بدون دریافت اجر و پاداش متقابل تا ابد برای شما کار نمی کند. انسان با ذکاوت می داند که دیگران بدون دریافت اجر و پاداش به خاطر کار خود تن به کار نمی دهند، هرچند که این اجر و پاداش ممکن است همیشه به شکل پول نباشد. جیم، با اعضای گروه خود هفته‌ای 2 بار و اگر لازم شد بیشتر تشکیل جلسه دهید تا به اتفاق برنامه یا برنامه‌های لازم برای انباشت پول را تدارک ببینید. دال،
میان خود و سایر اعضای گروه هماهنگی کامل ایجاد کنید. ناهماهنگی اغلب به شکست منتهی می شود. بدون هماهنگی کامل اصل استفاده از نیروی دیگران به جایی نمی رسد. این حقایق را به ذهن خود بسپارید. نخست، شما دست به کاری زده اید که برایتان از اهمیت فراوان برخوردار است. برای اطمینان از موفقیت باید برنامه‌های بی کم و کاست داشته باشید. دوم، باید از امتیاز تجربه، آموزش، توانایی و تصور سایر ذهن‌ها برخوردار باشید. همه کسانی که ثروت کلان اندوختند از این مهم برخوردار بودند. هیچکس به تنهایی تجربه، آموزش و توانایی و دانش کافی ندارد که با آن به ثروت کلان برسد. بدون همکاری دیگران این مهم امکان پذیر نیست. هر برنامه‌ای که در تلاش خود برای کسب ثروت انتخاب کنید باید حاصل اندیشه شما و سایر اعضای گروه شما باشد. البته بخش یا تمام برنامه می تواند از شما منشأ بگیرد. با این حال لازم است که افراد گروه شما بر این برنامه مهر تایید بزنند. در صورت شکست هر برنامه، برنامه بعدی را به اجرا بگذارید. اگر نخستین برنامه انتخابی شما با موفقیت همراه نبود، جای آن را با برنامه دیگری تغییر دهید و آنقدر ادامه دهید تا برنامه‌ای مؤثر و مفید بیابید. دقیقاً در همین جاست که اغلب اشخاص به دلیل فقدان پافشاری و ابرام با شکست روبرو می شوند. باهوشترین افراد بدون داشتن برنامه‌های معین و عملی نمی توانند موفق شوند. این حقیقت مهم را به ذهن بسپارید. وقتی برنامه‌ای به شکست منتهی می شود، بدانید که شکست موقتی به مفهوم ناکامی دائمی نیست. تنها معنای احتمالی آن این است که ممکن است برنامه‌های شما درست و حساب شده نباشد. برنامه دیگری بریزید و از نو شروع کنید. شکست موقتی تنها می تواند یک معنا داشته باشد و آن اینکه جایی از برنامه شما نقص دارد. میلیون ها انسان در فقر و فلاکت زندگی می کنند، زیرا برنامه سالم و مناسبی ندارند که آنها را به مال و مکنت برساند. توجه داشته باشید که موفقیت شما هرگز از اندازه درستی برنامه شما فراتر نمی رود. انسان تا زمانی که خود را شکست خورده نپندارد، شکست خورده نیست. جیمز هیل در تلاش نخست خود برای فراهم آوردن سرمایه لازم برای احداث خط آهن سراسری از شرق به غرب ناکام ماند، اما به کمک برنامه‌های جدید جای شکست را با موفقیت عوض کرد. هنری فورد نه تنها در شروع فعالیت تولید اتومبیل، بلکه بعداً وقتی پیشرفت کرد و به اوج رسید، بارها به طور موقت شکست خورد، اما به کمک طراحی برنامه‌های جدید راه را به سوی پیروزی و رسیدن به تنعم هموار کرد. به کسانی برخورد می‌کنیم که ثروت و مال و منال فراوان اندوختند، اما تنها پیروزی آنها را می‌بینیم و شکست‌های موقتی آنها برای رسیدن به پیروزی قطعی را فراموش می‌کنیم. دستیابی به پیروزی بدون پشت سر گذاشتن شکست‌های موقتی تقریباً امکان پذیر نیست. وقتی در اجرای برنامه خود شکست می‌خورید، این شکست را به حساب آن بگذارید که نقصی در برنامه شما وجود داشته است.
برنامه خود را بازسازی کنید و بار دیگر به تلاش خود ادامه دهید. اگر قبل از رسیدن به هدف تسلیم شوید، از عزم و اراده کافی برخوردار نیستید و کسی با این مشخصات هرگز در زمره برندگان قرار نمیگیرد. یک برنده هرگز متوقف نمی شود. این جمله را روی کاغذ بنویسید و آن را جایی بگذارید که قبل از خواب و هر روز صبح بعد از بیدار شدن آن را بخوانید. هنگام انتخاب اعضای گروه همکاران خود کسانی را انتخاب کنید که شکست را جدی نگیرند. بعضیها از روی نادانی گمان می کنند که تنها پول تولید پول می کند. این هرگز حقیقت ندارد. در صورت رعایت اصول مندرج در این کتاب، میل به معادل پولی خود پول تبدیل می شود. از پول به تنهایی کاری ساخته نیست. پول توان حرکت اندیشیدن یا حرف زدن ندارد، اما می تواند صدای هر کسی را که او را میل کند بشنود. بعضی ها از روی نادانی گمان می کنند که تنها پول تولید پول می کند. این هرگز حقیقت ندارد. در صورت رعایت اصول مندرج در این کتاب، میل به معادل پولی خود پول تبدیل می شود. از پول به تنهایی کاری ساخته نیست. پول توان حرکت اندیشیدن یا حرف زدن ندارد، اما می تواند صدای هر کسی را که او را میل کند بشنود. برنامه‌ای برای فروش خدمات شخصی. برنامه ریزی هوشمندانه برای موفق شدن در بسیاری از کارها و فعالیت‌هایی که به منظور انباشت ثروت صورت می‌گیرد لازم است. در اینجا می توانید با جزئیات دستورالعمل‌ها برای کسانی که می‌خواهند با فروش خدمات شخصی خود به ثروت برسند آشنا شوید. جالب است اگر بدانید که عملاً تمام موفقیت‌های بزرگ با دریافت وجوه جبرانی برای خدمات شخصی یا با فروش نقطه نظر شکل گرفتند. جز ایده و خدمات شخصی چه چیز دیگری می تواند به ثروت و تنعم بیانجامد؟ اغلب رهبران قبلاً پیرو و هوادار بودند. به طور کلی در دنیا با دو دسته اشخاص روبرو هستیم. گروه اول را پیروان و گروه دوم را رهبران تشکیل می دهند. از همان آغاز درباره اینکه در کدام گروه می خواهید قرار بگیرید باید تصمیم گیری کنید. تفاوت جبران پرداختی این دو موقعیت بسیار زیاد است. پیرو منطقاً نمیتواند انتظار داشته باشد که به اندازه رهبران کسب درآمد کند، هرچند بسیاری از پیروان به اشتباه انتظار چنین دریافتی دارند. اما باید دانست که پیرو بودن هرگز به معنای کمتر بودن و اسباب شرمساری نیست. از سوی دیگر پیرو باقی ماندن هم اعتباری در بر ندارد. اغلب رهبران بزرگ زمانی پیرو بودند اما به یمن هوش و فراست خود به رهبری رسیدند. با چند استثناء اشخاصی که نمیتوانند با هوش و ذکاوت از یک رهبر پیروی کنند نمیتوانند خود یک رهبر بزرگ شوند. یک پیرو باهوش و با فراست امتیازات متعدد دارد که از جمله آن می توان به کسب دانش از رهبر خود اشاره کرد. ویژگی‌های مهم رهبری. عوامل مهم در رهبری را می توان به شرح زیر خلاصه کرد. 1. شجاعت ادامه‌دار بر اساس شناخت از خویشتن و از افراد مقابل. پیروی نیست که بخواهد از یک رهبر فاقد اعتماد به نفس تبعیت کند. هیچ
پیرو باهوش و با فراستی مدتی طولانی تحت تأثیر این رهبر قرار نمیگیرد. 2. توان کنترل خیشتن. کسی که نتواند خود را کنترل کند هرگز نمیتواند دیگران را کنترل کند. کسی که میتواند بر خود مسلط باشد سرمشق پیروان خود میشود. 3. داشتن احساس انصاف و عدالت. بدون داشتن احساس انصاف و عدالت هیچ رهبری نمیتواند احترام پیروان خود را جلب کند. 4. قاطعیت در تصمیم گیری. کسی که در تصمیم گیری فاقد قاطعیت است نشان می دهد که به خود اطمینان ندارد و نمی تواند دیگران را با موفقیت هدایت کند. 5. داشتن برنامه‌های مشخص. رهبر موفق باید کارش را با برنامه ریزی انجام دهد و آن را به اجرا بگذارد. رهبری که به حدس و گمان کار کند، رهبری که برنامه‌های قبلی و عملی نداشته باشد، به کشتی بی‌سکانی میماند که دیر یا زود به صخره‌ها برخورد خواهد کرد. 6. رهبر باید از پیروان خود فعالتر باشد. 7. شخصیت خوشایند. هیچ انسان بی توجهی نمیتواند یک رهبر موفق باشد. رهبری مستلزم احترام است. اشخاص از کسی که دارای شخصیت خوشایند نیستند پیروی نمی کنند و به او احترام نمی گذارند. 8. احساس همدلی و همدردی. رهبر موفق با همکارانش همدردی می کند. رهبر موفق کسی است که پیروان خود و مسائل آنها را می شناسد. 9. احاطه بر امور. رهبر موفق باید بر جزئیات کار خود احاطه داشته باشد. 10. تمایل به قبول مسئولیت. رهبر موفق باید مسئولیت اشتباهات و نواقص همکارانش را بپذیرد. اگر بخواهد مسئولیت‌هایش را به گردن دیگران بیندازد، رهبر باقی نخواهد ماند. اگر یکی از پیروان رهبر مرتکب اشتباه شود و در هیبت شخصی بی‌صلاحیت ظاهر شود، رهبر باید خود را مسئول ناکامی او بداند. 11. همکاری. رهبر موفق کسی است که اصل فعالیت‌های تعاونی را می‌داند و آن را به کار می‌گیرد. رهبر باید بتواند همکارانش را به انجام کار تشویق کند. رهبری مستلزم قدرت و قدرت مستلزم همکاری است. ما با دو نوع رهبری روبرو هستیم. نوع نخست که مؤثرتر و کارایی بیشتری دارد، رهبری توأم با رضایت همکاران است. نوع دوم رهبری بر اساس جبر و زور است. در این مورد اخیر معمولاً رضایت خاطر پیروان و همدردی آنها وجود ندارد. تاریخ انباشته از حوادثی است که نشان می‌دهد که رهبری بر اساس زور نمی‌تواند دوام داشته باشد. سقوط دیکتاتوری پادشاهان و سلاطین نمونه قابل توجهی است که می‌توان به آن اشاره کرد. معنا و نشانه آن این است که مردم برای همیشه رهبری توأم با دیکتاتوری را قبول نمی‌کنند. ناپلئون، موسولینی و هیتلر نمونه رهبری بر اساس زور بودند. دوران رهبری آنها به سر رسید. رهبری بر اساس رضایت پیروان تنها نوع رهبری است که میتواند دوام داشته باشد. اشخاص رهبری دیکتاتورانه را به زور میپذیرند اما تمایلی به آن ندارند. طرز جدید رهبری
11 عاملی را که در این فصل به آن اشاره کردیم و نیز چند عامل دیگر را در نظر می‌گیرد و آن را رعایت می‌کند. کسی که از این عوامل برای رهبری استفاده می‌کند می‌تواند از فرصت‌های متعددی در زندگی برخوردار باشد. 10 علت مهم شکست رهبری. اکنون به تقصیرات مهم رهبران شکست خورده می رسیم. باید به همان اندازه که از پرداختن به کارهای سودمند استقبال می کنیم، از پرداختن به بعضی از کارها خودداری نماییم. 1. ناتوانی در سازماندهی. رهبری کارآمد مستلزم سازمان دادن به امور و احاطه داشتن بر آنهاست. هیچ رهبری آنقدرها گرفتار نیست که به وظایف رهبری خود عمل نکند. کسی که در مقام رهبری اذعان می کند که تحت تأثیر شرایط نمی تواند در برنامه‌های خود تجدید نظر کند، نداشتن کارایی خود را اذعان کرده است. رهبر موفق باید بر جزئیات مرتبط با وظیفه‌اش احاطه داشته باشد و البته معنای این حرف این است که او باید جزئیات کار خود را به افراد لایق و کاردان بسپارد. 2. فقدان فروتنی. رهبران بزرگ مایل و راغبند که برای خدمت به دیگران تن به انجام هر کاری که توان انجامش را دارند بدهند. عبارت بزرگترین شما کسی است که بیشتر به دیگران خدمت کند واقعیتی است که تمام رهبران موفق آن را رعایت کرده و به آن احترام می‌گذارند. 3. توجه داشته باشید که دنیا به اشخاص نه به دلیل علم و اطلاعشان بلکه به خاطر کارشان و به خاطر ترغیب دیگران به کار پاداش می‌دهد. 4. ترس از رقابت پیروان. رهبری که از پیروان خود می‌ترسد که جای او را بگیرند دیر یا زود به این مصیبت گرفتار می‌شود. رهبر توانا اشخاص را پرورش نمی‌دهد که بتواند به اراده خود هر بخشی از کارش را به آنها واگذار کند. تنها این گونه است که یک رهبر می‌تواند کار خود را تکثیر کند و به جنبه‌های مختلف امور توجه نماید. یک رهبر مؤثر و کارآمد می‌تواند به کمک دانش شغلی و خاصیت مغناطیسی شخصیت خود کارایی دیگران را افزایش دهد، آنها را به ارائه خدمات بهتر تشویق کند. 5. فقدان تصور و خیال. رهبر بدون داشتن قدرت تصور و تخیل نمیتواند با شرایط اضطراری روبرو شود و برنامه‌ای بریزد که پیروان خود را به گونه‌ای مؤثر هدایت کند. 6. خودخواهی. رهبری که همه موفقیت‌های پیروان را به پای خود می‌نویسد، مطمئناً دیگران را دلخور می‌کند. رهبر واقعی هرگز چنین ادعایی ندارد. رهبر بزرگ کسی است که همه موفقیت‌ها را به همکاران خود نسبت می‌دهد، زیرا به خوبی می‌داند که اغلب اشخاص صرف نظر از دریافت دستمزد به شناخت و اعتبار خود علاقه‌مند هستند. 7. افراط. پیروان به رهبری که دامن اعتدال را نگه نمی‌دارد احترام نمی‌گذارند. از آن گذشته بی‌عدالتی در انواع و اقسام خود مداومت اشخاص را نابود می‌کند. 8. فقدان صمیمیت. احتمالاً بهتر بود که این مورد اخیر را در شروع فهرست می آوردیم. رهبری که نسبت به سازمان، همکاران زیردست و بالادست خود صمیمی نیست، نمیتواند مدتی طولانی به کار رهبری ادامه دهد. نداشتن وفاداری و صمیمیت انسان را تا حد ذرات خاک تنزل مقام می دهد.
و او را به موقعیتی که زیبنده او است تنزل می دهد. فقدان وفاداری یکی از علل مهم شکست و ناکامی در بسیاری از اشخاص است. 9. تأکید بر اختیار و اقتدار. رهبر کارآمد همکارانش را تشویق می کند. رهبر موفق هرگز در دل همکاران خود ترس و هراس نمی کارد. رهبری که سعی دارد همکارانش را با مقام و اقتدارش تحت نفوذ قرار دهد، در شمار کسانی است که به رهبری توأم با زور علاقه‌مند هستند. رهبر واقعی جز با عمل و رفتار خود نمیتواند رهبری خود را به دیگران ثابت کند. رهبر خوب کسی است که نسبت به همکاران خود همدردی می کند. آنها را درک و شرط انصاف را رعایت می کند. 10. تأکید بر سمت و عنوان. رهبر شایسته به سمت و عنوان خود برای ایجاد احترام در همکارانش نیاز دارد. کسی که بیش از اندازه به عنوان خود تکیه می کند جز این چیزی که به آن تکیه کند ندارد. درهای اتاق رهبر واقعی به روی همه کسانی که مایل به ملاقات او هستند باز است. محل کار رهبر واقعی مبرا از تشریفات رسمی و دست و پا گیر است. زمینه‌های حاصلخیز برای رهبری. قبل از پایان دادن به این فصل توجه شما را به شرایط مناسب برای رهبری جلب می‌کنم. 1. در زمینه سیاست نیاز به رهبران جدید بسیار زیاد است. این نیاز در حال حاضر حالتی اضطرارگونه پیدا کرده است. 2. نظام بانکداری در شرف تحول است. 3. صنعت به رهبران جدید نیاز دارد. رهبر آینده در صنعت برای اداره کار خود باید خود را شخصیتی احساس کند که در طرز اداره شرکتش سختی را به کارکنانش تحمیل ننماید. 4. رهبر مذهبی آینده مجبور است که به نیازهای اخلاقی پیروانش توجه داشته باشد. باید بتواند مشکلات و مسائل شخصی آنها را حل و فصل کند. 5. در زمینه وکالت، حقوق، طب و آموزش شکل جدیدی از رهبری و تا حدودی رهبران جدید لازم است. این امر به ویژه در آموزش و پرورش احساس می شود. رهبر در این زمینه باید راههایی برای آموزش دادن به اشخاص در این زمینه که چگونه از آموزش‌های رسمی استفاده مؤثر کنند بیابد. در این زمینه لازم است که بیشتر به جای کارهای نظری به کارهای عملی توجه شود. 6. در زمینه روزنامه‌نگاری نیز به رهبران جدید نیاز است. مطالبی که خواندید تنها معدود زمینه‌هایی هستند که در آن اشکال جدید رهبری احساس می شود. دنیا با تغییر و تحول شدیدی روبروست و معنای آن این است که باید زمینه را برای هماهنگ شدن با این تغییرات آماده نمود. مطالبی که در اینجا توضیح داده می شوند حرکت و مسیر تمدن را مشخص می سازند. کی و چگونه متقاضی سمت جدید شویم؟ اطلاعاتی که در اینجا با شما در میان می‌گذاریم حاصل سالها تجربه است که در خلال آن هزاران زن و مرد توانستند خدمات خود را به گونه‌ای مؤثر به بازار عرضه کنند. به حکم تجربه می‌دانیم که رعایت نکات زیر مؤثرترین روش برای رو در روی هم قرار دادن فروشنده و خریدار در بخش خدمات شخصی است. 1. اداره کاریابی. باید سعی کرد که مؤسسات محترم و خوشنام را انتخاب کرد.
باید سازمان‌هایی را انتخاب کنیم که سابقه خوب و درخشانی داشته باشند. 2. درج آگهی در جراید تجاری. آگهی‌های طبقه بندی شده اغلب نتایج رضایت بخش برای متقاضیان مشاغل دفتری، اداری و کارمندی دارند. آگهی‌های درخواست کار باید از سوی اشخاص مجرب در این زمینه تهیه شود. باید کسانی که اقدام به تهیه این آگهی‌ها می‌کنند توانایی‌های متقاضی را به شکلی مطلوب به صاحبان مشاغل اطلاع دهند. 3. نوشتن درخواست‌های شخصی برای احراز مشاغل. این درخواست‌ها مستقیماً برای مؤسسات یا افراد نوشته می‌شوند. اینها باید با دقت و ظرافت تایپ شوند و همیشه با دستخط متقاضی امضا شوند. در این درخواستنامه باید به شمه‌ای از توانایی‌ها و مشخصات متقاضی اشاره شود. هم درخواستنامه و هم خلاصه تجربیات شخصی باید از سوی یک شخص مجرب تهیه شود. 4. درخواست دادن از طریق آشنایی‌های شخصی. در صورت امکان متقاضی شغل باید آشنا و واسطه‌ای میان خود و کارفرما ایجاد کند. این امر به ویژه برای متقاضیان مشاغل سرپرستی که نمی‌خواهند شخصاً درخواست کننده باشند مفید است. 5. تقاضای شخصی برای کار. در بعضی از موارد ممکن است بهترین باشد که متقاضی شغل شخصاً خدمات خود را به کارفرمای احتمالی ارائه دهد. در این مورد لازم است که کیفیات و توانایی‌های شخصی برای شغل مورد درخواست تهیه و نوشته شود، زیرا این احتمال وجود دارد که کارفرما بخواهد موضوع همکاری احتمالی با متقاضی را با همکارانش در میان بگذارد. اطلاعاتی که باید به صورت نوشته ارائه شوند. نوشتن خلاصه کیفیات و ویژگی‌های شخصی باید به دقت تهیه شود. انگار وکیلی خود را برای دفاع از موکلش در دادگاه آماده می‌سازد. اگر متقاضی شخصاً تجربه کافی در تهیه این خلاصه نامه نداشته باشد، باید با کسی که در این زمینه از تجربه کافی برخوردار است مشورت کند. بازرگانان موفق کسانی را استخدام می کنند که با هنر روانشناسی و تبلیغ برای ارائه ویژگی‌ها و خصوصیات کالای خود آگاه باشند. کسی که خدمات شخصی برای فروش دارد نیز باید به همین شکل رفتار کند. اطلاعات زیر باید به طور خلاصه در تقاضانامه گنجانیده شود. 1. تحصیلات. به طور خلاصه اما در عین حال جامع سابقه تحصیلی خود را با ذکر رشته تحصیلی و دلیل انتخاب این رشته بنویسید. 2. تجربه. اگر در زمینه کار مورد تقاضا قبلا تجاربی دارید، آن را به صورت کامل درج کنید. اسامی و آدرس کارفرمایان قبلی خود را بنویسید. هر تجربه خاص در ارتباط با شغل مورد درخواست خود را متذکر شوید. 3. به طور طبیعی اغلب مؤسسات تجاری می‌خواهند اطلاعاتی درباره سوابق شما داشته باشند. از این رو تا حد امکان نسخه هایی از توصیه نامه های الف کارفرمایان سابق، ب اساتیدی که زیر نظر آنها درس خوانده اید، جیم اشخاصی که توصیه آنها ممکن است مد نظر قرار گیرد تهیه کنید. 4. عکس جدیدی به درخواستنامه خود
الساق کنید. 5. برای پست مشخص درخواستنامه بدهید. از دادن درخواستنامه شغلی بدون اینکه توضیح دهید به انجام چه کاری تمایل دارید، خودداری نمایید. از نوشتن اینکه نوع شغل برایم مهم نیست به شدت احتراز کنید، زیرا این بدان معناست که شما فاقد کیفیات تخصصی هستید. 6. کیفیات خود را برای شغلی که متقاضی آن هستید بیان کنید. دلایل کامل خود را در این زمینه که چرا خود را شایسته این شغل می‌دانید بنویسید. این مهمترین بخش درخواستنامه شغلی شماست، زیرا توجه دیگران نسبت به شما را جلب می‌کند. 7. پیشنهاد کنید که مدتی را به صورت آزمایشی کار کنید. ممکن است به نظر پیشنهاد افراط‌گونه‌ای برسد، اما تجربه ثابت کرده که اغلب اوقات این سیاست مؤثر واقع می شود. اگر از کیفیات خود مطمئن هستید، کار به صورت آزمایشی تنها چیزی است که به آن احتیاج دارید. از آن گذشته این طرز برخورد نشان می دهد که شما برای تصدی شغلی که متقاضی آن هستید اطمینان خاطر دارید. بسیار مجاب کننده است که برای پیشنهاد کار آزمایشی خود دلایلی ذکر کنید. الف. به توانایی خود برای احراز آن شغل اعتماد دارید. ب. مطمئن هستید که کارفرما بعد از طی دوره آزمایشی شما را استخدام می کند. جیم. عزم راسخ دارید که این شغل را احراز کنید. 8. اطلاع از فعالیت کارفرمای احتمالی. قبل از تهیه درخواستنامه شغلی درباره نوع کاری که طالب آن هستید بررسی کنید و در درخواستنامه به صورت اجمالی به علم و اطلاع خود درباره آن شغل اشاره کنید. مطمئناً این طرز برخورد بسیار موفق واقع می شود، زیرا نشان می دهد که شما دارای قوه تصور و علاقمند به شغل مورد تقاضا هستید. توجه داشته باشید که لزوماً وکیلی که درباره علم حقوق اطلاع بیشتر دارد پیروز نمی شود. پیروز وکیلی است که خود را برای حضور در دادگاه به طور مؤثر آماده می کند. با ارائه ویژگی‌های خود به طرز صحیح از همان شروع بخش مهمی از پیروزی را به دست آورده‌اید. نگران کمی طولانی شدن درخواستنامه شغلی نشوید. بدانید که کارفرمایان بیشتر به خرید خدمات کسانی مایل هستند که از کیفیت لازم برای احراز شغل برخوردارند. در واقع موفقیت اغلب کارفرمایان موفق ناشی از توانایی آنها در انتخاب افراد واجد شرایط است. آنها بر همه اطلاعات موجود نیاز دارند. به نکته دیگری توجه کنید. ظرافت و دقت در تهیه درخواستنامه شغلی نشانه دقت شماست. گاه بعضی ها به قدری در تهیه این درخواستنامه دقت و ظرافت به خرج می دهند که کارفرما پس از خواندن آن بدون مصاحبه داوطلب را استخدام می کند. پس از تهیه درخواستنامه آن را مرتب و دقیق تایپ کنید. دقت به خرج دادن در تهیه درخواستنامه شغلی حائز اهمیت فراوان است. هنگام تایپ درخواستنامه از بهترین کاغذ موجود استفاده کنید. عکس ارسالی را به یکی از صفحات درخواستنامه الصاق کنید. فروشندگان موفق از نقش و تأثیر وضع ظاهر خود مطلعند. آنها می‌دانند تأثیری که در ملاقات نخست روی خریدار می‌گذارند پایا و ادامه دار است. درخواستنامه شغلی در حکم فروشنده شماست. باید به آن لباسی زیبا بپوشانید. آن را طوری تهیه کنید که کارفرمای احتمالی از آن لذت ببرد.
اگر شغل مورد تقاضا کاری ارزشمند است، باید به همه توصیه‌های کتاب در این زمینه توجه داشته باشید. از آن گذشته اگر بتوانید خود را به کارفرمای مورد نظر به خوبی بفروشید، اگر بتوانید به قدر کافی روی آن تأثیر بگذارید، ممکن است بتوانید از همان شروع حقوق بیشتری دریافت کنید. اگر به مؤسسات کاریابی مراجعه می کنید، از آنها بخواهید از برگه هایی که خود شما تهیه کرده اید استفاده کنند. این هم به سود شما و هم به سود بنگاه کاریابی است. چگونه به شغل مورد نظر خود دست یابیم؟ هر کس از انجام کاری که مطابق میل او باشد لذت میبرد. نقاش کار با رنگ را دوست دارد. صنعتگر از دستهایش استفاده می کند. نویسنده هم مشتاق نوشتن است. کسانی که از استعدادهای کمتر مشخص برخوردارند به مشاغل خاصی در تجارت و صنعت علاقه‌مندند. در هر مملکتی انواع و اقسامی از حرفه‌ها، مشاغل و صنایع مختلف وجود دارد. 1. تصمیم بگیرید که دقیقاً متقاضی چه شغلی هستید. اگر این شغل وجود ندارد، ممکن است بتوانید آن را ایجاد کنید. 2. شرکت یا کسی را که می‌خواهید برای او کار کنید بیابید. 3. درباره کارفرمای احتمالی خود مطالعه کنید. از سیاست‌ها، از نیروی کار و از امکان پیشرفت خود در آنجا مطمئن شوید. 4. با تجلیل استعدادها و توانایی‌های خود ببینید که چه می‌توانید به آنها ارائه دهید. برنامه‌ای بریزید و راه‌هایی بیابید تا آنها را متقاعد کنید که می‌توانید به خوبی از عهده آنها برآیید. 5. به جای آنکه به آنها بگویید من طالب چنین شغلی هستم، به جای اینکه بپرسید چه شغلی برای من دارید، به آنچه شما می توانید به آنها بدهید بیاندیشید. 6. با نویسنده با تجربه‌ای مشورت کنید تا خواسته شما را به زیبایی و با انشای مناسب به روی کاغذ بیاورد. 7. درخواست خود را به کسی که اختیار استخدام دارد ارائه دهید. مطمئن باشید که بقیه کارها به خودی خود انجام می شود. همه شرکت‌ها و مؤسسات اقتصادی در جستجوی اشخاص ارزشمندی هستند که بتوانند از نقطه نظرها، خدمات و ارتباطات آنها بهره مند گردند. مطمئن باشید که هر شرکتی برای کسی که برنامه مشخصی برای فایده رساندن به آن شرکت را داشته باشد استقبال می کند. روش پیشنهادی ممکن است چند روز یا چند هفته وقت شما را بگیرد، اما تفاوتی که در درآمد، رشد شغلی و شناسانیدن شما ایجاد می کند بیش از حدی است که صرف وقت کرده اید. گاهی 1 تا 5 سال به شما در رسیدن به هدفتان صرفه جویی می کند. برنامه ریزی دقیق و منظم پیمودن نیمی از راه است. در اینجا بخش 3 کتاب بیاندیشید و ثروتمند شوید به پایان می رسد. اگر این بخش براتون مفید بوده، لطفاً لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تا درودی دیگر، بدرود.